خوشنودی 14 نور مقدس صلوات. در این شب بزرگوار برای همه مناقب خانانی که از این دنیا رفتن، استادان، همهشان دستشان کوتاست، صلوات بلند بر روحشان ختم شد. جای سخن گفتن نمانده، منتها فقط خیلی از لطف و حسن نظر شما استادان، شاعران اهل بیت، دوستانی که زحمت کشیدین از راه دور تشریف آوردین، معذرت بخواهیم انشالله که از کم و کسری اگر بوده ببخشید، ولی خداوند از اجرتون بده. بر محمد و اهل بیت محمد صلی الله علیه و دهم زینور بسم الله زبان الکن خود را رحمان و رحیم پاک به همتا که تا این بلبل نطقم شود گویا و حمدی بگوید که خداوند کریم و خالق یکتا مکن در محشرم دور از لوای احمد مرسل، مکن قاصر به دنیا دستم از دامان سر الله. یا الهی به حق احمد آل مکن این فیض را به ما تو زوال. علی جان ساقی کوثری و میخواهیم از کفت جامهای مالامان. پیر و استاد و والدین همه تو ببخشا به احمد مختار. پیر و استاد و والدین مرا تو ببخشا به حیدر کرار. هر که دارد به ما دین دار حاجتش را برار یا ستار. یا رب تو کریمی و کریمی کرم است، آسیز چرو برو ز باغ ارم است. با طاعت مر ببخشی آن نیست کرم، با معصیتم اگر ببخشی کرم است. از آن روزی که ما را آفریدی به غیر از معصیت چیز ندیدی، خداوندا به حق هشت کارت ز ما بگذر
شتر دیدی ندیدی. من از قالو بلا تشویش دارم، گناه از برگ و باران پیش دارم. اگر لا تخنتو دستم نگیرد، من از یا ویلتا اندیش دارم. یک ربایی است که شاید 20 سال شده که در مجلس خوانده ندارستیم، ولی در این مجلس همین رو میخوام. یا رب دل اسیر من رحمت کن، بر خاطر غم پذیر من رحمت کن. بر پای خرابات رب من بخشای، بر دست پیاله گیر من رحمت کن. هر جای خونده نمیشنی؟ مردم درکش یک چیز دیگه است. یک صلوات محمد. نخواش ای فدای تو هم دل و هم جان، وی نثار رهت امین و همان. دل فدای تو چون توی دلبر، جان فدای تو چون توی جانان. دل رهاندن ز دست تو مشکل، جان فشاندن به پای تو آسان. راه وصل تو راه پر آسیب، درد عشق تو درد بی درمان. بندگان جان و دل بر کرد، چشم بر حکم و گوش بر فرمان. گر سر صلح داری اینک دل، ور سر جنگ داری اینک جان. دوش رفتم به بزم پیر مغان، دوش رفتم به کوی بادهش، دوش رفتم به کوی باده فروش. آتشش دل و جوش و خروش، محفل نرس دیدم و روشن. میره آن بزم پیر باده فروش. چاک دوش از سوز عشق و جذبه شوق، دوش از شور عشق و جذبه شوق. هر طرف میشتافتم حیران، آخر کار شوق دیدارم. سوی دیر مغان کشیدم، چشم بد دور خلوت دیدم. روشن از نور حق نه از نیران، هر طرف دیدم آتش کان شب. کدام شب؟ دید در طول موسی عمران. پیر آنجا به آتش افروزی، به ادب گرد پیر مغبچگان. همه سیمین و زار و گل رخسار، همه شیرین زبان و تنگ دهان. عود و چنگ و نی و دف و بربط، شم و نقل و گل و مل و ریحان. ساقی ماه روی مشکین موی، مطرب بزلگوی خوش الهان. مغ زادم و بدو دستور، خدمتش را تمام بستمیان. من شرمنده از مسلمانی،
شدم آنجا به گوشه پنهان، پیر پرسید کیستین؟ گفتم عاشق بیقرار سرگردان. گفت جام دهیدش از می ناب، گرچه ناخوانده باشد این مهمان. ساقی آتش پرسته آتش دست ریخت در ساغر آتش سوزان. چون کشیدم نه عقل ماند و نه هوش، سوختم کفر و هم ایمان. مست افتادم و درم مستی، و زبانی که شرح آن نتوان. این سخن می شنیدم از اعضا، همه حتی الورید و شریان. که یکی هستم هیچ نیست جزو خورشید رخ مپوشان در ابر زلف یارا. چون شب سیاه مگردان روز سپید ما را ز تاب زلفت افتاده عقده در دل. بر زلف خم به خم زن دست گره کشاران. ای بحر عفو رحمت بر ما ترشح کن، که از لوح دل بشوی مسوده خطا را. فخر جهانیان شد ننگ صنم پرستی، جان از پرده بنمای روی خدا ما را. و ای آشکار پنهان برق از رخ برافکن. ای آشکار یک صلوات محمد. ای آشکار پنهان برق از رخ برافکن. از کنیم برای ما شما وقتایی که باید سبیل موضوع نبودید چون که میتون میگرفت آدم ای آشکار پنهان برق از رخ برافکن. تا جلوت ببینیم پنهان آشکارا. یا صاحب الزمان بادا که از قیامت برپا شود قیامت. تا نیک و بد ببینند در فعل خود جزا را. و ای پرده دار عالم در پرده چند مانی، آخر ز پرده بینگر یاران آشنا را. و بادا که به وجودت عالم سکون ندارد، هجر تو در تزلزل افگند ما سوارم. حاجت به توس مارا ای حجت الهی، آره به سوی سلطان حاجت بود گدارم. عصری گذشت مانده از ذکر دور غافل، از کف بهش دادیم سرمایه بقارا. و ما را فگند غفلت در بستر هلاکت، دارو کن ای مسیحا این درد بی‌دوا را. ساقی بیار جام زان راه روح پرور، تا از کفت بنوشیم پیمانه صبا را. فخر جهانیان شد ننگ صنم پرستی، جاناز پرده بنمای روی خدا ما را. و ای آشکار پنهان برق از رخ برافکن، تا جلوت ببینیم پنهان آشکارا. و بازا که به وجودت عالم سکون ندارد،
هجر تو در تزلزل افکند ما سوارا حاجت به توست ما را ای حجت الهی آره بسوی سلطان حاجت بود گدارا و عصر گذشت ماندیم از ذکر دوست غافل از کف بهشت دادیم سرمایه بقارا و ما را فگند غفلت در بستر هلاکت دارو کن ای مسیحا این درد بدوارم ساقی بیار جام زن راه روح پرور ساقی بیار جام زن راه روح پرور تا از کفت بنوشیم پیمانه صفارا و سحر مجاز فرعون حجاز قبطیان شد ای موسی حقیقت ابراز اثارا چون صابری هزارم گرساله سخنگو که از رتبه نبوت افزود ادعارا و ساحران ماهر که از خیرت خلایق زوهام پیچ در پیچ پرورده اژدهارا و علم از میان مردم همچون پری گریزان بگشوده جهل و نسیان چون دیو دست و پارام افسرده در قوال روح خدا پرستی پرورده بس که شیطان در خون دل هواران احکام دین خود را بازی کم شمارند گبر و یهود و هندو چون مسلم و نصارا صوم و صلات زاهد با آن که در ریا بود بی رغبت است اکنون هم شیوه ریاران در شهر ما امامم قوم عوام بر سر که سر کلا بدوزم طفل برهنه پارا امام اوست که داند رموز منطق و تغییر نعم که رهزن مردم شود بدانه و دام در شهر ما امامم قوم امام بر سر که سر کلا بدوزم طفل برهنه پارا جمع نگشتار معروف راز منکر فعال ما یریدن در امر نهی مرا و بعضی وصال یکسیر در قتل نفس دیدن برخیز فتنه جویی جستن کیمیارا یک پرخز وکالت در قدرت سکندر یک جوخ از ایالت دارای ملک دارا راندن فلک همت در قلزم طبیعت بینا خدا ندیدن در سیر خود خدا را و افلاک نو طبق را اوراق دهل خواندن بیبانی و مدبر گفتن این بنا را مربوب خویشتن را ربی عظیم گفتند کردار لغو خواندن تعظیم کبریارا دار الغرور دنیا دار سرورشان شد بر آخرت گزیدن این حالی از سرارا و در این زمان از خلق وارسته شو فوادا از کف مده به غفلت عمر گران بهارا دریاب کسگان غمت نیاز حادثات ای دستگیر گم شدگان یا علی مدد قبول باشید